رستم اشورا. روزهای آخر وقت یک دو نوار اسلامی و تربیت پرتافتی گمان کردم که اصلاح شده ای، ولی میبینیم که تو یک اختیار بیش نیستی و از پهن کردن نوارهای حرام دست بردار نیستی. برنامه‌ای که با مدینه بلاگر به نمایش گذاشتی آن را در نظر دارم. در همین برنامه گفتی که من زنهای خانواده‌ام را هرگز به نمایش نمیبرارم. یعنی این را خیلی کار زشت و بدی میدانی. احسن به غیرت و ناموست. ولی چرا زنان و دختران مردم را به نمایش میگذاری؟ شاید بگویی که من کسی را مجبور نکردم، ولی به من بگو که کنی غیرت و ناموس مسلمانیت. یک مرد مسلمان با غیرت نه تنها در زنهای خانواده‌اش بلکه در هر یک زن مسلمان باید غیرت داشته باشد. یک مرد با غیرت نمیخواهد که هیچ زن مسلمانی به حجاب و با خنده و قهقه به نمایش براید و با مرد بیگانه مثل تو با خنده و قهقه چخچخ کند. ببین، یک زن را به نمایش برآوردی که از عشق و عاشقی هایش و از رابطه های حرامش تعریف میکند، از شوهر سابقش غیبت میکند، از نکاح دیده رابطه های عاشقی و حرام را بهتر میداند. پناه به خداوند. و توی به غیرت این همه گناهان را به نمایش میگذاری تا نسل جوان را به بی‌حیایی بکشی. بس از بی‌حیایی را پهن کردن، بس از ترغیبات زنا و فحشا. همین تو و امثال تو بلاگران چونین زنهای تاجیک را به برنامه‌های شیطانیتان دعوت کردید و یک بار مشهورشان کردید. همین شما در جامعه بی‌حیایی را پهن کردید. از الله بترسید.